ایران قرن 19، ایران قاجاری، ایرانی که متوجه عقب موندگی شد و شروع کرد به یه تلاش‌هایی برای جبرانش، برای اینکه برسه به اون چیزهایی که داشت در غرب میدید، سر و صداشو داشت میشنید. حداقل آزادی، عدالت، پیشرفت، حکومت قانون، با همون درک‌های ناقص اون موقع. داستانی که با شکست ایران شروع شد ابتدای قرن 19 از روسیه و تموم شد در انتهای قرن 19 یا ابتدای قرن 20 با صدور فرمان مشروطیت. یعنی داستان اون مرحلهش تمام شد. تو این ویدیو می‌خوایم یک نگاهی بکنیم به انقلاب مشروطه ایران و اتفاقات مهمش در قرن 19 میلادی. از اواخر دوره ناصری که کم کم تکان و بیداری در ایرانیان شروع شد تا وقتی که در دوره مظفرالدین شاه در 1906 فرمان مشروطیت رو امضا کرد مظفرالدین شاه، چند تا اتفاق مهم افتاد. ما میخوایم اون اتفاقا رو ببینیم. یه اتفاق مهم در ایران قرن 19 که از خیلی نظرها واقعا نقطه عطف بود، جنبش تنباکو بود. اینو زیاد ازش شنیدیم، مخصوصا اونایی که میخوان خیلی تأکید بکنن روی نقش مذهب، روی نقش آخوندها در حرکت‌های ضد استبدادی ایران. از جنبش تنباکو خیلی میگن و از نقش فتوای میرزای شیرازی و اینها. حرف غلطی هم نیست، ولی خب روایت کاملی هم نیست. ضمن اینکه وقتی شما بخوای بری از تاریخ اون حرفی رو که دوست داری در بیاری که یک تیکه‌ای از حقیقته، ناگزیر یک سری حرفای دیگر رو کنار میگذاری، یا ناگزیرم نه، میتونی یک سری حرفای دیگر رو کنار بذاری و نگی و این خودش میتونه گمراه کننده بشه. ما سعی میکنیم یه کمی جامع‌تر نگاه کنیم اینجا به جنبش تنباکو، از اون چیزی که تا حالا خوندیم و شنیدیم، مخصوصا از رسانه‌های رسمی تر تو مدرسه و اینا، که ببینیم جنبش تنباکو در چه ایرانی اتفاق افتاد و چرا مهمه. اولین چیزی که باید برگردیم روش تاکید کنیم اینه که ایران خیلی کشور گرفتاریه. در ایران قاجاری هستیم. ما قبلا گفتیم که ایران قاجاری چه جور ایرانیه. بعد از اینکه نادر رفت، ایران افتاد به جنگ داخلی، همونطوری که قبل از نادر در جنگ داخلی بود. بعد از این جنگ‌های داخلی کریم خان آمد که هرچند چیزی از ایران کم نشد در زمان کریم خان، ولی چیزی هم بهش نیفزود به قول کسروی. و بعد دوباره جنگ داخلی شد و بعد قاجاری اومد سر کار که واقعا شاهانی داشت و شاهانی تحویل داد که ناتوان بودن، ناآگاه بودن، مناسب نبودن برای اداره کشوری در اون دنیایی که دیگه واقعا داشت پیشرفت‌های سریع می‌کرد و قدرت‌های نیرومند توش پدیدار می‌شدن. فاصله داشت زیاد میشد و واقعا شاهان قاجار شاهان مناسبی برای اون دوره در ایران نبودن. فارغ از این که حالا ایران چقدر امکان این رو داشت میتونست مثلا برسه یا نرسه، واقعا سیستم حکمرانیش هم بد بود، مشخصه که بد بود. این بود که ایران شده بود کشوری گرفتار، کشوری ضعیف. فتحعلی شاه اونطوری در برابر روسیه شکست میخورد، محمد شاه و ناصرالدین شاه در برابر بریتانیا شکست میخوردن. مردم هم چشم بستن، عموما بی سوادن، ناآگاهن، دولت درست حسابی نداره، شاهش نه واقعا خودش آدم کننده، نه میذاره دیگران کننده هستن بکنن، چه قائم مقام باشه، چه امیرکبیر باشه، چه سپهسالار باشه. داستان دوره قاجار همینه واقعا. دهه‌های آخر حکومت ناصرالدین شاه کلا دیگه زده بود گاراژ، یعنی یک صدر اعظمی رو آورد، اول امین‌السلطان کارا رو سپرد دست اونم از جنس اینایی نبود که دنبال اصلاحات و مدرن کردن و این حرفا باشه، همونی که بعداً به نام عطابک صدر اعظم مظفرالدین شاه هم شد. 25 سال ایشون کلا صدر اعظم بود. عموما در تاریخ ایران نام نیکی ازش برده نمیشه. در نتیجه داشتن چنین حاکمانی و حکومتی، ایران در آخر قرن 19 هنوز نه نظام مالی درستی داره، نه منابع درآمدی کافی داره. ویدیوهای دیگه که درباره خواسته‌های اصلی مشروطه و میگیم گرفتاری‌های اصلی ایران میگیم، این چیزا رو خورده گفتیم. هزینه‌هاش هم رفته بالا، از جمله به خاطر اینکه پادشاه همش هوای سفر فرنگ میکنه، با کلی دم و دستگاه پا میشه میره اروپا برای چند ماه و این خودش یک باریه روی اون دولت ضعیف و فقیر. داستان سفرها هم که اینجا گفتیم. پول سفر از کجا بیاریم؟ قرض بگیریم. تو 10 سال آخر ناصرالدین شاه دیگه سیاست خارجی قاجاری همینه، چی گرو بذاریم که وام بگیریم از خارجی. و یه کاری هم که معمول شده بود میکردن این بود که امتیاز یه چیزی رو میدادن به یه کسی و ازش پول قرض میکردن. مثلا امتیاز کشتیرانی در کارون رو میدادن به یکی،
امتیاز صادرات الوار خزر رو، امتیاز شیلات شمال رو یعنی ماهیگیری در دریای خزر رو، امتیاز نفت رو، امتیاز راه آهن رو، گمرک رو، بهره برداری از جنگل ها رو، استخراج معادن رو، امتیاز بانک رو، امتیاز بخت آزمایی رو. یه جور سرمایه گذاری خارجی بود، یعنی یه راهی بود برای اینکه سرمایه خارجی وارد کشور بکنن، عمدتاً هم از طرف آدم ها، شخصیت های انگلیسی و روسی. یعنی یه کاری در ایران ظرفیت انجامش وجود داشت، مثلا ماهیگیری میگم در شمال، یا کشتی ایرانی در کارون، یا بخت آزمایی، یا هرچی ظرفیتش وجود داشت. دولت خودش نمیتونست انجام بده، اجازهشو میداد که یه شرکت خارجی بیاد این کار رو انجام بده، یه درصدی مثلا از سودش رو بده به دولت ایران. همون اول کارم که قرارداد رو میبست، یه مبلغی پول بیاره بده به دولت ایران که اینا بزنن به یه زخمی یا پاشن باش برن اروپا. بعضی از این قراردادها خیلی بد بود، شرایطش بسیار یک طرفه و به ضرر ایران بود، انقدری که گاهی صدای قدرت رقیب رو در می آورد. قدرت رقیب بازی بزرگ در ایران دیگه، بازی بین انگلیس و روسیه است و گاهی امتیازایی که روسا میگرفتن صدای انگلیس رو در می آورد، از اونجا معلوم میشد چقدر اوضاع خرابه، و برعکس امتیازی که انگلیسا میگرفتن صدای روسا رو در می آورد. یه وقتایی هم صدای جامعه رو در می آورد، یه گروهایی از جامعه رو، حداقل یه گروهایی که مخصوصا بیشتر هم متضرر می شدن، اینا خب طبعا زودتر صداشون در می آمد. این اتفاق تازه‌ای بود که جامعه به یه کاری که دولت داره میکنه اعتراض داشته باشه و کم کم دنبال این باشه که اعتراضشو بگه و یه راهی بخواد پیدا کنه که اثر بذاره روی تصمیم‌های حکومت. یه جایی که اینو می‌بینیم، یکی از اولین جاهایی که اینو می‌بینیم، امتیاز فروش و صادرات تنباکو. فقط فروش هم نه، یعنی دادن اینو به یک شخص انگلیسی به نام آقای جرالد تالبوت. چی میداد بهش؟ حق خرید و فروش همه تنباکوی ایران که محصول خیلی مهمی هم هست برای ایران. خریدش یعنی بیار از کشاورز ایرانی بخره و فروشش هم به مصرف کننده ایرانی بفروشه و هم صادرش بکنه. شبیه این قرارداد عثمانی‌ها هم بسته بودن اون موقع. ما یه معیاری که داریم که اینو مقایسه کنیم، قرارداد مثلا خوبی نبود، قرارداد بدی بود، مقایسه با این قرارداد عثمانی البته کمتر از ایران تنباکو داشت و قراردادش هم فروش داخلی و خارجی نبود. تو قرارداد فقط فروش داخلی رو داده بود رفته بود. برای اون قرارداد که مقدار تنباکوش هم کمتر بود، فروشش هم فقط محدود بود، عثمانی 700,000 لیره در سال میگرفت. ایران چقدر قرارداد بگیره؟ 15,000 لیره. سالی 15,000 لیره به اضافه 25% سود خالص. قرارداد معلوم بود که قرارداد بدیه برای ایران، حتی در مقایسه با قرارداد عثمانی که اونم احتمالاً قرارداد خیلی درخشانی نبود. این قرارداد 20 مارس 1890 میلادی بسته شد، شب عید سال به 1268، 130 سال پیش تقریبا، زمان ناصرالدین شاه. خبرش که پخش شد، یه سری اعتراض شروع شد در شیراز، در اصفهان، در تبریز، در مشهد. تجار شروع کردن یه خورده اعتراض کردن. واسه جامعه کلا پذیرفتنش یه خورده سخت بود، مخصوصا دیدن مردم آدمای بیگانه اومدن در ایران. کشاورز ایرانی میدید که تنباکوشو باید ارزون بفروشه به خارجیه، بعد مصرف کننده ایرانی باید تنباکوشو گرون از خارجیه بخره. حالا ملت سرشون احتمالاً تو حساب کتاب کلی قرارداد نبود که بخوان ناراضی باشن، شاید هم مثلا به قول کسروی پروای سود و زیان کشورم نداشتن، چون این تصورات امروز هم ما نباید بندازیم روی اون موقع دیگه. اینا یه چیزایی که واقعا اون موقع نمیدونیم چقدر وجود داشته که مثلا نگران باشن که این قرارداد برای کشور بده، مثلا برای ایران بده. نمیدونیم همچین درکی اصلا من نمیدونم همچین درکی وجود داشته یا نداشته، فکر میکنم نداشته. ولی همین که میدیدن مثلا کارکنان شرکت خارجی میان ایران و اینا، خود نگرانشون میکرد. خارجی میدیدن نگران میشدن. ولی از اون مهمتر تاجرها بودن، بازرگانها. سالهای قبل از این یک مجلسی در ایران داشتیم، مجلس وکلای تجار، یک نهادی متشکل از تجار. یکی از تجربه‌های اولیه جامعه اون موقع ایران برای تشکیل دادن یه چیزایی، تمرین کردن یه چیزایی شبیه پارلمان یا نهادهای صنفی. خیلی همین کمک کرد به اینکه متحد بشن تجار، مثلا حواسشون یه خورده جمع بشه. البته اون نهاد کلا یه سال بود و منحل شد، منتها روابطی که سر اون بین این تجار درست کرده بود همچنان بود. این تجار با هم دیگه درست کردن همچنان بود. تاجرها شاکی شدن، اعتراض کردن اول به دربار، گوش شنوایی پیدا نکردن، بعد رفتن جای دیگه دنبال متحد گشتن.
رفتن سراغ یه نهاد دیگری که در جامعه یه مقدار قدرت داشت حرفش میرفت. رفتن سراغ آخوندها که چه نشستین که بیگانه آمده اینجا، ما هم درآمدمون کم شده، درآمد ما هم کم بشه وجوهات شما رو نمیتونیم بدیم. و خلاصه آخوندا شروع کردن روی منبر صحبت کردن با مردم درباره این امتیازنامه ها و مخصوصا از اینکه بیگانه به امور کشور مسلط شد، ای وای که غیر مسلمان بر مسلمان حاکم شد. کم کم شایع شد در شیراز که اصلا تنباکو حرامه دیگه. تنباکویی که اینطوری همشو میگن باید خارجی بخره، هر چی هم میخوای بخری باید از خارجی بخری، اصلا این دیگه مال حرامه کلن. تنباکویی که مصرفش هم کم نیست. پس تجار شاکی، الان آخوندا هم شاکی. از اون طرف روشن فکران هم مثل ملکم خان و اینا دارن انتقاد میکنن توی روزنامه هاشون. یعنی گروه های مختلفی در جامعه دارن مخالف میشن با این تصمیم و دارن فشار میارن. تجار، مجتهدین، عموم مردم کم کم حالا به دنبالشون. بعد در تبریز حتی مثلا روسا در شمال ایران قلمرو انحصاری خودشون میدونن، اونا هم شاکی میشن، اونا هم اعتراض میکنن. هر کسی خلاصه با نگاه خودش با این قصه مشکلی پیدا میکنه. کم کم موج مخالفت بزرگتر هم میشه تا یه جایی که یک آقای به نام میرزا حسن آشتیانی، اون موقع حوزه علمیه تهران دستشه، بزرگ حوزه علمیه تهران، یه نامه میزنه به میرزای شیرازی که در نمیدونم سامراست یا نجفه، اون موقع در 1892 میلادی. یادمون باشه اون موقع ما هنوز حوزه علمیه قم نداریم. حالا درباره این که بعدن چی میشه، قم چی شده، اون موقع قم چه خبر بوده، بعدن اصلا قم از کی شروع مهم میشه و اینا بعدن صحبت میکنیم. ولی خلاصه میرزا شیرازی اون موقع مرجع تقلید اول شیعیانه، پیشوای مذهبی شیعه ها شاید بشه گفت. و سید جمال الدین اسدآبادی هم خیلی کمک کرده و نقش داره که ایشون این جایگاه رو بگیره، اینطوری که عباس امانت میگه. ولی خلاصه جایگاهش جایگاه مهمیه، قدرتی داره که البته تا اون موقع خیلی فرصت ظهور و اثرگذاری پیدا نکرده. یه تلگرافی میزنه به ایشون که با این وضعی که بابت تنباکو پیش آمده، حالا کشیدن قلیان شرعاً به چه صورت، تکلیف مسلمان چیست؟ میرزای شیرازی هم جواب میده به ایشون و فتوا میده که اصلا تنباکو و توتون حرامه کلاً. بعضیا میگن سید جمال بود که زیر پاش نشست که این فتوا رو بده، ولی هر چی که بود جواب داد که استعمال توتون و تنباکو به ای نحوه هر طور که استفاده بکنید در حکم محاربه با امام زمانه. این خیلی حرف سنگینی بود. توتون و تنباکویی که تا پیروز همه داشتن استفاده میکردن و شخصیت مورد احترام اول و مرجع تقلید اول شیعه ها داشت میگفتش که این اصلا در حکم جنگیدن محاربه با امام زمانه. حرف سنگینی بود، دربار رو نگران کرد. میگن که در حرمسرای ناصرالدین شاه قلیونا رو شکستن که آقا گفته حرامه دیگه حرامه. و واقعا زنگ خطری بود برای اقتدار شاه، سابقه نداشت اینطوری. شاه به این میرزا حسن آشتیانی که تلگراف زده بود به اون میرزا شیرازی گفتش که نمیشه که شما اینطوری معامله ما رو به هم بزنی، یعنی چی حرام است و اینا، پاشو باید اصلا جلوی مردم قلیون بکش، بیا قلیون بکش نشون بده حرام و حرفا نیست، اگه نه باید از ایران بری بیرون. ایشون هم گفت نه من قلیون نمیکشم میرم. راه افتاد که بره بیرون، مردم جمع شدن جلوشو گرفتن، بازاریا مغازه ها رو تعطیل کردن، اوضاع تهران داشت از کنترل خارج میشد و نشون داد جامعه که فشار زیاده. یه طوری نشون داد فشار زیاده که شاه مجبور شد امتیازنامه رو لغوش کنه. یه تلگرافی هم هست از ناصرالدین شاه فرستاده واسه همین میرزا حسن آشتیانی که میگه که بله هیچ کس عقل کل نیست و انسان گاهی یه خیالی میکنه و یه کاری میکنه بعدن ازش پشیمون میشه. و این ماجرای دخانیات هم من خودم میخواستم انحصار داخلیشو بگیرم از خارجی، دستورش هم داده بودم، ولی میخواستم مدلی ماجرا رو پیش ببرم که ما مجبور نشیم خسارت بدیم. ما مشغول این کار بودیم که حکم میرزای شیرازی رسید به اصفهان و اونجا اومد تهران پخش شد و اینا. شما که علمای عاقل بزرگی هستی، شما به جای اینکه بیای به دولت بگی رفتی ماجرا رو بردی بین مردم پخش کردی، بهتر نبود بین خودمون بگی حلش کنیم؟ بعدم که ما شما رو صدا کردیم بیاین قراردادو ببینین بگید کدوم قسمتش خلاف شرع، همه اومدن شما نیومدی. جلسه دوم صدا کردیم اومدی جای اینکه درباره قرارداد صحبت کنی درباره راه آهن صحبت کردی، درباره چیزای صحبت دیگه صحبت کردی. بعدم که ما قبول کردیم لغوش کنیم، به جای اینکه پای منبر بری بگی که ما همکاری کردیم و این حرفا، رفتیم مردمو شوروندی. شما انگار حواست نیست
همین دولت اگر نباشه بابیا میان میگیرن گردن تو میزنن. دولت اگه نباشه زن و بچت میفته دست قزاق روس و عسکر عثمانی و قشون انگلیس و افغان و ترک. با یه زبان تهدیدآمیزی شروع کرد باهاش صحبت کردن که برش گردونه سر جاش. منتها کار از این حرفا گذشته بود. امتیازنامه باید لغو میشد که شد، دولت هم باید غرامت سنگینی بابتش میداد، ولی اینا بزرگترین هزینه ای نبود که دولت قاجاری داشت میداد. بزرگترین هزینه یا بزرگترین تحول این بود که جامعه داشت گوشی میومد دستش که میشه یه کاری کرد که شاه بکشه عقب، که شاه تصمیمش رو عوض کنه، تن بده به خواست جامعه. و این شاید از خود قصه تنباکو مهمتر بود. یکی از چیزایی بود که از خود قصه تنباکو مهمتر بود. باز یه چیز مهم دیگه این بود که دستگاه مذهبی داشت قدرت میگرفت در مقابل دولت. این هم یه روندی داشت، از ابتدای قاجاریه با یه روندی آمده بود تا به اینجا رسیده بود، ولی الان دیگه یه آخوندی آمد یک نقش مهمی بازی کرد، شد یکی از بازیگرهای اصلی در سیاست ایران، کلا نهاد مذهبی. و اینطوری که بعداً هم در تحولات میبینیم، اونطوری که آقای آجودانی هم میگه توی صحبتاش توی کتابش زیاد میگه، به تشویق روشنفکرا آخوندها اومدن در کار، چون روشنفکرا دیدن که بدون همراهی آخوندها حریف قاجار نمیشن، رفتن حتی ازشون دعوت کردن که بیاین حکومت کنین. حرف جالبی، حرف مهمی هم هست، خود با دقت بگیم. یه روشنفکرا رفتن باج دادن به آخوندها که بیان همراه ما بشین. باجی که دادن این بود که این مفاهیم تجدد رو که میخواستن و دنبالش بودن که در ایران بیارن و یک فهم تقلیل یافته‌ای خودشون ازش داشتن، اینا رو باز یه آب دیگه شستنش، تقلیل ترش دادن، انقدری که به آخوند گفتن که آزادی بیانی که ما داریم میگیم خیلی خوبه و اینا، این چیز عجیبی نیست که این همون امر به معروف و نهی از منکره که شما بلدی. آزادی بیان همون امر به معروف و نهی از منکره. پارلمان چیزی ترسناکی نیست که همون مجلسه که امرهم شورا بینهم، این همونه. انقدر گفتن که آخوند آخرش اومد گفت اگه اینطوره ما هستیم، اصلا رفت در صف رهبری مشروطه خواهان. روایت این قسمت داستان که جنبش تنباکو یک اتفاق مهمی بود در سالهای قبل از مشروطه، خود حالا قرارداد مهم بود و خسارتی که ایران داد اینا مهم بود، ولی این اثرات جانبیش شاید از اون اصل قصه مهمتر بود. یه خورده رو تایملاین قرن 19 ببینیم روی این مسیری که داریم میایم، از جنگ‌های ایران و روس اینجا تا دوره ناصرالدین شاه و بعد دوره طولانی ناصرالدین شاه نزدیک 50 سال و اینجا هم جنبش تنباکو. ماجرای تنباکو حالا به سرانجامی رسید، ولی نارضایتی از وضع حکومت پابرجا بود و نارضایتی از شاه بیشتر و بیشتر هم میشد. ضمن اینکه مردم هم یه بار دیده بودن که میشه با تصمیم شاه مخالفت کرد. گروه‌های مخالف هم داشتن نقد میکردن شاه و درباریا رو. بعضی مملکت هم خراب بود، تو روزنامه‌ها مینوشتن، توی جمع‌ها صحبت میکردن، از اشتباه‌های شاه و دربار صحبت میکردن و اینا رو ادامه پیدا کرد تا 1 می 1896 که میشه 12 اردیبهشت 1275. در این تاریخ ناصرالدین شاه ترور شد. سالگرد تاجگذاریش بود، به سال قمری رفته بود شاه عبدالعظیم اونجا مراسم و چی و اینا. میرزا رضای کرمانی ترورش کرد. اگه درباره این موضوع علاقه دارید، یه متن جالبی که میشه خوند متن بازجویی میرزا رضای کرمانیه. اینو توی تاریخ بیداری ایرانیان ناظم الاسلام آورده، متن سوال و جواب و بازجویی ایشون اونجا هست. تو اون بازجویی میگه که من با سید جمال الدین ارتباط داشتم، در استانبول دیدمش و باهاش حرف زدم و با ایده‌هاش موافقم و این حرف. خانم همان ناطق میگه که از تاریخ نگاران برجسته دوره مشروطه است، یعنی تاریخ دوره مشروطه رو خیلی ایشون تحقیق کرده و نوشته. ایشون میگه که بابیه بعدن توی یکی از اعلامیه‌هاشون اعلام کردن که ترور ناصرالدین شاه کار ما بوده و میرزا رضای کرمانی هم از ما بوده، از اعضای ما بوده. درباره جنبش بابیه هم باید یک بار صحبت کنیم. اینجا خیلی کوتاه بگیم که بابیه یک جنبشی بود اجتماعی دینی منجی گرایانه در ایران قرن 19، ایران قاجاری. اول از دل اسلام شروع شد، ولی بعدا از اسلام کلا جدا شد، رفت برای خودش چیز جدیدی شد و بعدا هم از دلش بهاییت درآمد. چون داستان مذهبیه راستش حساسیت روش زیاده، خیلی باید با دقت دربارش صحبت بکنه آدم که چیز اشتباهی نگه. من
الان اونقدی اطلاعات ندارم و تسلط ندارم که بتونم اونطوری صحبت کنم، برای همین اینو میگذارم برای یک وقت دیگری. اما مهمه که بدونیم این جنبش بابی ها که جنبش بسیار مهمی بود در قرن 19 سرکوب شد در عمل دیگه، سرکوب شد در زمان قاجار از جمله به دست امیرکبیر و دیگران. ولی زمان ترور ناصرالدین شاه میگفتن که اصلا این کار بابیا بود، یعنی یک تئوری این بود که کار بابیا بوده. قبلا هم بابیا ترورش کرده بودن و موفق نشده بودن. این بار ولی در 1896 4 سال مونده قرن 20 شروع بشه. ما بعد وقت تصورمون ناصرالدین شاه خیلی قدیمی تر از این حرفاست. ناصرالدین شاه بعد از نزدیک 50 سال، نیم قرن، سلطنتش تمام میشه. بگذاریم بعد از کشتن ناصرالدین شاه اون نیمچه ثباتی هم که در کشور بود دیگه از بین میره. دیگه مظفرالدین شاه میاد به جای پدرش میشینه بر تخت سلطنت. دوره پادشاهیش نسبتاً کوتاهه ولی بسیار پر اتفاق. معروفه که میگن خودش خسته بود و مریض بود و اینها. بعد از ترور باباش از مخالفینم میترسید. مداراگرتر از ناصرالدین شاه هم شده بود. روش متفاوتی در پیش گرفت. کنترل کمتر شد. روزنامه ها خارج می آمدن به ایران. اجازه تشکیل گروه و انجمن و اینها میدادن. یه شکلی از فعالیت سیاسی و مطبوعاتی شروع شد، ولی یا بود مثلا تقویت شد، ولی وضع مملکت خراب. واقعا وضع خراب. مردم فقیرتر، تهیدست‌تر از قبل هستن، سطح زندگی پایین، نارضایتی بالاست. ولی تو همین دوره مدرسه خود را میفته، روزنامه‌های مقدار رونق میگیرن. بعد مظفرالدین شاه امین‌الدوله رو میذاره وزیر صدر اعظم و بهش میگه که من میدونم که ما عقبیم و یه بخشی از مشکل هم این قدرت مطلقه‌ایه که دست منه. شما برو هر کاری که لازمه بکن برای جبران این عقب موندگی. منم اگه قدرتم لازمه که محدود بشه مسئله نیست، من راضیم. شما فقط بجنب که ما بتونیم عقب موندگی رو یه مقدار جبران کنیم. امین‌الدوله میگه که اول باید یک سامانی بدیم به این وضعیت مالی، این بریز و بپاش دربار رو مثلا جمعش کنیم که بشه کشور رو اداره کرد. قدم اولم تایید شاهو داشت دیگه. قدم اول اینه که از خود شاه شروع کنیم. دریافتی ماهانه مشخص کنیم، ماه به ماه شاه یک مبلغی بگیره، حقوق شاه مثلا. بقیه که دیدن اوضاع داره این سمتی میره، از شاه شروع کرده میخواد به شاه حقوق بده، گفتن خب کلا ما دیگه پس معرکه شروع کردن مخالفت و داد و بیداد که حقوق چی بدی، هر چی هست مال شاهه. تا حالا اینطوری بوده که شاه پول میداده به مردم، حالا از که این مواجب بگیر مردم شده باشه. جایگاه اقدس همایونی شأنش این نیست. شروع کردن زدن زیراب امین‌الدوله از جاهای دیگه هم البته زیرابش خورد. یه کار دیگه که کرده بود این بود که سر و سامانی میخواست به گمرک بده. 3 تا بلژیکی رو آورده بودن، اینا قرار شده بود امورات گمرک رو رسیدگی کنن، راه و چاه رو یاد بدن به ایرانی. یکیشون یه آقایی بود که خیلی در تاریخ ایران معروف شد، موسیو نوز بلژیکی. ایشون رو گذاشته بودن به مدیر کل گمرکات، زیر نظر صدر اعظم کار میکرد. دیگه هم بود موسیو پریم بلژیکی، این سرگمرک آذربایجان بود. امین‌الدوله ولی فشار روش زیاد بود، خیلی هم براش زدن و آخرش ورش داشت مظفرالدین شاه. آقای عباس امانت میگه که امین‌الدوله آخرین صدر اعظمی بود که میخواست روند اصلاحات از بالا رو پیش ببره در قاجارها. سیاستی که صدر اعظم‌های دیگه هم بودن که تلاش کرده بودن، از قائم مقام فراهانی تا امیرکبیر تا میرزا حسین خان سپهسالار، و همه توش ناکام مونده بودن. ایشون هم ناکام موند و وقتی همه اینا شکست خوردن، وقتی این سیاست‌های اصلاح از بالا شکست خورد، دیگه نهضت تغییر از پایین و حرکت انقلابی بود که جون گرفت. مظفرالدین شاه وقتی برش داشت امین‌الدوله رو، به جاش امین‌السلطان رو آورد، عطابک رو، که قبلا صدر اعظم ناصرالدین شاه هم بوده. ایشون برعکس امین‌الدوله با روزنامه ها مشکل داشت، با مدرسه ها مشکل داشت، خیلی هم دنبال این قصه پیشرفت و اینا نبود. معروفه که به روس ها هم نزدیک بود. من قبلا که میخوندم به روس ها نزدیک بود، تو داستان نفتم گفتیم قصه نزدیکیشو به روس ها. برام همیشه سوال بود که چطوری انگلیس ها گذاشتن آدمی که انقدر به نزدیکی به روس ها معروفه بیاد قدرت بگیره. توی این مقاله کامران آقایی میگفت که چون انگلیسی ها اون موقع درگیر جنگ بوئر هستن در آفریقای جنوبی، نمیتونستن اونطوری که میخوان در امورات ایران دخالت کنن. من
از اون چیزایی که نمیدونستم دیگه. تا مثلا یه سال پیش نمیدونستم مثلا جنگ بور چیه، نمیدونستم تلفظ درستش بوره، اینطوری که از تو کامنت ها از شما یاد گرفتم، فهمیدم اینه تلفظش. داستانش رو هم که تعریف کردیم و الان میدونیم چیه. ماجراشو میتونید تو این ویدیوها ببینید، خیلی جالبه که واقعا وصل میشه ویدیوهامون به همینطوری. خلاصه چون انگلیسی‌ها میگه درگیر جنگ‌های بور بودن در آفریقای جنوبی، نتونستن اونطوری دل بدن و دخالت بکنن اونطوری که میخوان در ایران. یک صدر اعظم روس دوست، اصطلاحاً روسوفیل، قدرت رو گرفت در ایران. دولت ولی برای اداره مملکت به شدت پول لازم داره. از این کشور اون کشور وام میگیره. یه وامی گرفت از روسیه، در ازاش گمرک‌های شمال ایران رو داد بهشون. تو روزنامه هم نوشتن که ما قراره با این پول از کارون آب بکشیم بیاریم تا قزوین. از این پروژه‌های اینطوری که الان هم میشنویم. 100 سال پیش، 120 سال پیش هم همین حرفا بوده. پولو گرفتن گفتن از کارون می‌خوایم آب بکشیم بیاریم قزوین و چی. ولی تهش کاری که کردن این بود شاه پاشا رفت فرنگ باهاش. رفت فرنگ و خبری هم از پروژه‌های عمرانی نشد. این خبرها رو اون وقت تو روزنامه می نوشتن، مردم عصبانی تر هم می شدن که آره پادشاه پول برداشته رفته روسیه اونجا خاک خریده برای گلخونش. شاه میخواست بره سفر امتیاز کشیدن راه از جلفا و تبریز تا تهران میداد به روسا. وثیقه این وام هم چی بود؟ عواید مثلا گمرکات شمال. با یه بخشی از پول قرار بود ایران بدهیشو به روسیه بده، شاه یه بخششو برداشت دوباره رفت یه سفر دیگه. اینا خبرات تو روزنامه، تو این انجمن‌های مخفی، تو این مدرسه‌ها اینا میچرخید. سفرها هم شاه با صدر اعظم میرفت. در غیابشون امورات مملکت دست وزرا بود. یکی از کسایی که کار دستش بود همین آقای موسیونوز بود. شده بود وزیر گمرکات و گمرکات هم متمایل بود به سمت روسیه. کلا ایران بعد از ترکمانچای خیلی نمیتونست عواید گمرکی رو برداره. طبق قرارداد یه بخش قابل توجهش میرفت دست روسا. سر کارهای گمرکی خیلی هم با تاجرات درگیر شد. مالیاتی که میگرفت از تاجرای ایرانی برای صادرات خیلی بالاتر از تعرفه‌های گمرکی بود که رو کالاهای وارداتی می‌بستن. یعنی سیاست‌ها به نفع واردات بود. عوارض گمرکی رو 2 برابر کرده بودن و اینا رو باید بذاریم در کنار اینکه شرایط اقتصادی دنیا هم عوض شده بود. توی نقشه جدید اقتصادی دنیا کشورهای صنعتی برنامه‌شون این بود که کالاهای مصرفی رو بفرستن توی کشورهای دیگه، از این کشورها کالای خام وارد کنن. نقش اقتصاد ایران توی این بازی این بود که مصرف کننده کالاهای کشورهای صنعتی بشه، به عنوان بازار مصرف بهش نگاه میشد. سیاست‌های گمرکی هم که بلژیکا برای ایران میچیدن و پیاده میکردن در این راستا بود و این البته که به تولید کننده و تاجر داخلی فشار میاره. تاجرها هم بعد از اون قصه نهضت تنباکو یک اتحادی با آخوندا پیدا کرده بودن، با واعظایی که میرفتن منبر و با مجتهدینی که نفوذ کلام و قدرت معنوی بیشتری داشتن، با هر دوی اینها نزدیک شده بودن. داستانی که منبریا بلد بودن چی بود؟ داستانی که بیش از همه باهاش میتونستن تهییج کنن این بود که غیر مسلمان بر مسلمان حاکم شد. امورات مسلمین افتاد دست کفار. و اسلامات، توهین به مقدسات، اجنبی داره برای ما قانون میذاره، تو مملکت خودمون بهمون زور میگه، که البته حرف کاملا غلطی هم نبود. این اعتراضا گوشه و کنار ایران بود، شکل گرفت. از بوشهر، شیراز، یزد، تهران شبنامه پخش میشد علیه صدر اعظم، علیه درباریا. همه جا صحبت بود از بیکفایتی دربار، از اینکه دربار نمیتونه مملکت رو اداره کنه و اینا هم حرفای درستی بود، حرفای غلطی نبود. همزمان با اینا و بعد از اینا کلی اتفاقات ریز و درشت دیگه هم هست در جاهای مختلف ایران، ما دیگه دونه دونه‌شو اشاره نمی‌کنیم. اصل حرف اینه که جو ملتهبه و کم کم یک نیروهایی دارن در مخالفت با این وضع موجود با هم همراستا میشن، متحد میشن. حالا این موسیونوز رو داشته باشیم، بهش برمیگردیم، چون یه جوری میشه گفت که یک عکس جنجالی از همین بزرگوار بود که جرقه انقلاب مشروطه رو زد. ولی بریم یک واقعه مهم دیگه، یک نقطه مهم بعدی رو بگیم از وقایع منجر به انقلاب مشروطه و اونم داستان به چوب بستن تجار بود. قصه اینه که تو همه این اتفاقا مردم اتابک رو میدیدن و خواستشون عزل اتابک بود، تا جایی که بالاخره شاه قبول کرد در 1903 و یکی از سفرهای اروپاییش که برگشت امین‌السلطان اتابک رو برداشت و عین‌الدوله رو به جاش گذاشت صدر اعظم، وزیر اعظم. عین‌الدوله که بود؟ عین‌الدوله داماد شاه بود، خودش از اشراف بود، آدم محافظه‌کاری هم بود. میگن که سعی کرد رابطه رو با علما بره، یه سر و سامونی بده و آرامشون بکنه و تا حدی موفق هم شد.
بعدم رفت سراغ بازاریا، سراغ تجار که اونا رو آروم بکنه، شرایط خود برگردونه به قبل از دوران اتابک. روزنامه ها رو باز میکنه، میذاره یه روزنامه های خارج از ایران چاپ میشن بیان اینجا جو کمی آروم بشه، چون خواسته ها هنوز هست. خواسته های مردم درسته که اتابک رفته، یه خواسته این بوده، ولی چیزی که توی روزنامه ها و شبنامه ها و روی منبر و اینا میگن اینه که ما 2 نفر دیگر هم میخوایم که برکنار بشن. یکی همون موسیونوز، یکی هم علاءالدوله حاکم تهران. بعدش هم این که ما عدالتخانه میخوایم. حالا این عدالتخانه دقیقاً چیه که میخواستن؟ اصلا میدونن چی میخوان یا نه؟ مجلس میخوان، یعنی برای کار پارلمانی میخوان، نظارت میخوان، قانونگذاری میخوان، یا دادگاه عادلانه میخوان، یا چی میخوان؟ خیلی داستان داره، نه که حالا بگم دقیقاً معلوم نیست، ولی خیلی داستان داره. منتها اینا اینو میخواستن، عدالتخانه میخواستن، دربارش با جامعه صحبت میکردن و خواست اجتماعی داشت میرفت پشتش، حالا با بیانهای مختلف و با بسته‌بندی‌های متفاوت. بعد این وسط میزنه یه درگیری هم میشه، توش یک آخوندی رو چوب میزنن، یا اینطوری که جاهای دیگه می نویسن یک آخوندی کشته میشه. این که حالا اتفاقش چی بوده و اینا رو کاری بهش نداریم، ولی نتیجه اینه که رابطه آخوندها با عین‌الدوله تیره تر میشه. اقتصاد بده، تاجران ناراضیان، آخوندا ناراضیان، مردم ناراضیان، تا میرسیم به 1905 1283. موسیونوز تا اینجا چیکار کرده؟ اون آقای بلژیکی که گفتیم یه قوانینی اجرا کرده، یک سر و سامونی به اداره گمرک داده، بساط باج و رشوه و اینا جمع شد تا حدی در کشوری که یه کوچولو حجم مبادلات تجاریشو بگیم سالی 20 میلیون دلار تقریبا صادرات داره، 25 میلیون دلار واردات داره. در چنین وضعی با حال این کارا رو هم موسیونوز کرده، این مشکلات هم از قبل بهاش هست. ماه محرم که شیعیان شیعه‌تر از همیشه هم هستن، یک عکسی از این موسیونوز در میاد، عکس قدیمی هم انگار هست که جنجالی میشه، رسوایی میشه اصلا، که آی به اسلام توهین شد. عکس چی بود؟ آقای نوز عبا پوشیده، عمامه گذاشته، نشسته داره قل و قل قلیون میکشه. میگن اصلا در پخش این عکس هم تجار نقش داشتن. بعدم میرن پیش آخوندا که چه نشستین، به اسلام توهین شد. آیت الله بهبهانی شروع میکنه روزه نوز رو خوندن. یکی از شبای محرم که جمع شدن مردم برای روزه خونی، میره بالای منبر ماجرا رو میگه که اینا دارن اسلام رو مسخره میکنن، جلوشون رو باید بگیریم. کل محرم اینا بالای منبر هی میگن. بعد از آقای بهبهانی بقیه هم میگن، از موسیونوز میگن، تا آخر محرم شاه جواب نمیده، اینا دوله جواب نمیدن، فکر میکنن تموم میشه ماجرا، بالاخره آتیششون میخوابه، ولی نمیخوابه. پشت سر بهبهانی یک مجتهد دیگری، سید محمد طباطبایی، ایشون شروع میکنه صحبت کردن. اینجا نشونه های اولیه اتحاد و ائتلاف بین این 2 نفر رو کم کم داریم میبینیم به عنوان چهره های مذهبی رهبری مشروطه. بعدن که وقایع مشروطه رو دنبال میکنی، این 2 تا اسم رو به عنوان رهبرای مذهبی زیاد میبینیم، زیاد بهش میخوره. حالا این اتحاد داره درست میشه بین تجار و علما، مجتهدین و آخوندهای مختلف. ایده های روشنفکرها و تجدد طلبها در جامعه داره رشد میکنه. این انجمنایی که اینجا اونجا درست شده، آدمایی که دور هم جمع میشن درباره رساله هایی که نوشته شده حرف میزنن، کتاب سیاحتنامه ابراهیم بیکو میخونن، دربارش صحبت میکنن، درباره رساله یک کلمه مستشار و دوره که میگه ما دوای دردمون یک کلمه است و اونم قانون، حرف میزنن. مقاله های میرزا آقاخان کرمانی، فتحعلی آخوندزاده، اینا رو تو روزنامه ها میخونن. حرف از نیاز به تغییر و پیشرفت در سطح جامعه زیاد میشه. جامعه‌ای که گفتیم ناراضی خیلی زیاد از وضع موجود. چرا واقعا ناراضی نباشه؟ بیماریه. هر از گاهی یه ولایتی دچار قحطی میشه. حاکم هر ولایتی مالیات بی حساب و کتابی که میخواد و میگیره میذاره جیبش. مردم میبینن با فلاکت و بدبختی مالیات میدن به شاه اونو میگیره، یه پولی هم از بانک خارجی قرض میکنه میذاره روش، میره سفر فرنگ. پول مالیات هم که دارن میدن تازه بیشتر از این که برسه به جیب دولت خرج شده. درآمد دولت یه بخشش از گمرک، بخش کوچکترش از گمرک، بقیه‌اش همش از مالیات. همین 2 تا کانال درآمدی رو داره. این وضعیت نارضایتی و جمع شدن نارضایتی ها و متحد شدن ناراضی ها هی ادامه پیدا میکنه تا میرسیم به پاییز 1905.
1284. این موقع قند گرون شد. قند تا قبلش بود 5 قرون، حالا شد مثلا 7 قرون یا 8 قرون. علاءالدوله حاکم تهران داد 17 تا تاجر رو صدا کردن که این چه وضعشه. اینا هم گفتن کار ما قند نیست، قند تهران دست 2 نفره، آقا سید هاشم و سید اسماعیل. گفت خیلی خوب. چیکار کرد؟ کاری که کرد واقعا آدمو یاد همین کاری که با سلطان سکه و سلطان خرما و این کارا اینا میکنن میندازه. حالا اون موقع خود فرق میکرد، فلک میکردن، کتک میزدن. گفت این دوتا رو بگیریم بیارین اینجا ببندیم به فلک، برای بقیه هم درس عبرتی بشه. این آقا سید هاشم رسید که از همینایی که تاجر قند بود. علاءالدوله بهش گفتش که قندو چرا گرون کردی؟ اینم گفت سر جنگ ژاپن و روسیه واردات قند کم شده، قند کمه، الان همدانم گرون شده، رشتم گرون شده، عراقم گرون شده، اصلا تهران از اونجا ارزون‌تر هم هست. علاءالدوله میگه من حرف عالم نیست، یه تعهدی باید بده غیبت رو بیاری پایین. اینم میگه من اینطوری نیست که بخوام تعهد بدم، بازار دست من نیست، 2 تا صندوق من قند دارم، کلا این 2 تا رو میدم به شما، پیشکش میکنم، از تجارت کلا میرم کنار. اینا دارن صحبت میکنن، اون سید اسماعیل هم میرسه. گفتین 2 تا بودن دیگه، آقا سید هاشم، سید اسماعیل. سید اسماعیل هم میرسه، میگه سلام علیکم. میگه سلام علیکم، تعظیم نمیکنه. علاءالدوله میگه تو چه داخل آدمی هستی که سلام میکنی به ما تعظیم نمیکنی؟ جوش میاره. میگه یه پای اینو ببندین، یه پای اونم ببندین، بزنین، فلک کنی. اینا میگیرن، اینا رو شروع میکنن زدن. پسر سید هاشم میرسه. پسر سید هاشم میاد خوشو میندازه رو پای باباش که منو بزنین، بابامو نزنین. علاءالدوله میگه خیلی خوب باشه، اینا رو باز کنین، اینو ببندین، بزنین. اینا رو باز میکنن، اینو میزنن. پیش خدمته میاد میگه آقا ناهاره. میگه خیلی خوب دیگه، الان وقت ناهاره، وقت چوب باید چوب خورد، وقت ناهارم باید ناهار خورد، بریم ناهار. میرن ناهار. بعد ناهار دوباره این سید هاشم، علاءالدوله به سید هاشم میگه که بیا تعهدی بده، قیمت قندو بیار پایین. میگه آقا من ترک تجارت میکنم ولی قندو نمیتونم 7000 بخرم 5000 بفروشم. دوباره مشغول صحبت و اینا میشن. یکی میاد به علاءالدوله میگه که شهر به هم ریخته. معاون صدر اعظم وزیر خارجه هم بوده. میگه که آقا تجار بفرستید پیش من آروم میکنم شرایط و شهر به هم ریخته، یه خورده به هم ناجور شرایط. میرن اونجا، وزیر تجارت هم هست، عین الدوله صدر اعظم هم هست اونجا. وزیر تجارت به صدر اعظم میگه که آقا حاکم تهران چرا دخالت میکنه تو این کارا؟ نباید دخالت کنه. عین الدوله میگه این با اجازه من این کارو کرده، مشکلی نیست. هنوز نفهمیدن که چه مسئله گنده‌ای داره میشه این. حالا این سید هاشمی که میگیم اینطوری فلکش کردن و اینا، این جزء تاجرایی بود که رابطه خوبی هم داشت با مجتهدین، پول داده بود، مدرسه ساخته بودن، مسجد ساخته بودن، ریش سفیدی هم حساب میشد، آدم سن و سالداری هم بود. این شد که صدای بقیه تاجرات در اومد. یک جمعیتی جمع شدن، 2000 نفر از بازاریا و طلبه های حوزه و اینا جمع شدن، راه افتادن به سمت شاه عبدالعظیم، به سمت حرم عبدالعظیم. اونجا بست نشستن. یعنی چی؟ یه سنتی بود در ایران که یه کسی اگه می‌خواستن بیان بگیرنش یا معترض به چیزی بود، برای اینکه نگیرنش میرفت یه جای مقدسی بست میشست، دیگه نمیگرفتنش. از تاریخ قبل از اسلام هم در ایران مثل این که بوده، زمان ناصرالدین شاه بیشتر میرفتن جاهای مقدس و این حرفا. قبلا بیشتر میرفتن جاهای مقدس و اینا. زمان ناصرالدین شاه میگن که مثلا از حاکم ولایت و اینا شکایت داشتن، تو تلگراف خونه هم ممکن بود میرن بست بشینن. دیگه بست که میشستن، اون روند پیگیری قضایی مثل که یه خورده‌ای متوقف میشده به احترام این مکانی که بهش پناه بردن. اینا میرن اونجا بست میشینن تا 1 ماه. میگن ما 4 تا خواسته داریم. یکیش اینه که حاکم تهران که تاجرها رو فلک کرده باید برش دارین. اون موسیونوز بلژیکی اداره گمرک هم برش دارین. عدالتخانه هم میخوایم. احکام شریعت هم باید اجرا بشه. آقای امانت البته میگه که اینطوری نبود که خواسته های اینا یه دست باشه، روشن باشه، حتی همه خواسته هاشون کلی باشه. یه خواسته شون هم مثلا این بود که این درشکچی مسیر شاه عبدالعظیم این خطو گرفته دستش، اینم باید برکنار بشه چون گرون حساب میکنه. یعنی وزن خواسته ها خیلی متفاوت. اون تا بالاخره اونجا بس میشینن. بعد 1 ماه شاه میاد یه قولایی میده، یه دستخطی مینویسه به صدر اعظم که جناب اشرف اتابک اعظم، ما قبلا هم به شما گفتیم عدالتخانه دولتی باید تأسیس بشه و آسایش رعیت از همه چی مهمتره و من دستور میدم قانون اسلامی اجرا بشه و احکام شریعت مطهره فلان بشه و در همه ممالک محروسه تقریبا یه سری اون خواسته ها رو میپذیره. بین طبقات رعیت فرقی نباید باشه و از این صحبت. بعدم میگه همین دستخط ما رو به عموم ولایات هم ابلاغ کنین. یعنی خواسته ها رو میپذیریم، عدالتخانه درست میکنیم و چی درست میکنیم و اینا. نامه رو اومدن توی حرم حضرت عبدالعظیم خوندن. مجتهدین هم گفتن قبوله. طلبه های سری گفتن نه،
اینا قبول نیست، اینا رو سفرای کشورهای خارجی هم باید بیان امضا کنن. گفتن نه آقا، حرف شاه بالاتره، وقتی میگه میکنیم میکنن دیگه. سوار کالسکه هایی شدن که شاه فرستاده بود براشون، رفتن امارت گلستان در دارالخلافه برای ملاقات با شاه، دارالحکومه دارالخلافه، برای اینکه شاهو ببینن. اولین جلسه هم هست که انگار اینا میشینن رو در رو با شاه صحبت میکنن. مظفرالدین شاه برمیگرده میگه که من مروج دین جد شما هستم، من توقع نداشتم شما اینطوری بکنین و خلاصه صحبت‌های اینطوری با هم میکنن. ولی ما به اینجا نمیگیم تاریخ پیروزی مشروطه، با اینکه اینا خواسته هاشون رو گرفتن. اینجا پایان کار نیست، کار هنوز ادامه داره. اتفاق مهم دیگه بعدی هم اونم بست نشستنه، ولی این بار بست نشستن در سفارت انگلیسه. چرا؟ 1 سال بعد از این راهپیمایی و این قصه و این قرارمدارا، یک آخوندی به نام شیخ محمد واعظ بالای منبر صحبت میکنه، میگه ما عقب افتادیم، جلو زدن همه، دولت شایسته نداریم، قانون نداریم، استبداد، بی‌عدالتی، بیقانونی. ایشون سخنران سرشناسی بود، سال قبلم که بست نشسته بودن اونجا سخنرانی کرده بود، خیلی منبر رفته بود، سخنرانی های پر آب و تابی کرده بود. اینجا که صحبت میکنه میان میگیرنش. باز دوباره سری طلاب جمع میشن که اینو چرا گرفتین، تجمع، درگیری، اعتراض. تو درگیری 2 نفر کشته میشن. جنازه های اینا رو مردم برمی‌دارن میبرن مسجد شاه میذارن. آقای بهبهانی هم پا میشه میره اونجا بست میشینه. کم کم یه عده دیگه هم میرن اونجا، حالا مراسم سوم میخوان بگیرن برای اینا، دوباره درگیری، تیراندازی، شهر شلوغ میشه. باز شاه یه نامه‌ای دوباره میده که آقا بساط لشکرکشی مردم رو جمع کنید، اگر خواسته ای دارین بیاین بگین، اینطوری مردم رو درگیر نکنید، تکلیف شرعی شما غیر از این رفتاریه که دارین میکنین. این آقایان بهبهانی و طباطبایی، بهشون نورین نیرین هم میگفتن، اینا به مردم میگن که مردم برین خونه‌هاش. میرن و بیشتر مردم هم رفتن سر خونه زندگی. بازار باز میشه، اینا ولی با یه عده کمی تو مسجد موندن. یه چند روزی میمونن، بعد میگن اینجا کار ما پیش نمیره، پاشیم بریم قم. میرن قم، یعنی راه میفتن به سمت قم. یه نامه هم آقای بهبهانی اونجا میگن میده به سفارت انگلیس که ما علما و مجتهدین و اینا چون راضی نیستیم که خونی ریخته بشه، ما راه افتادیم داریم میریم به سمت اماکن مقدسه، از شما هم تمنا میکنیم که همراهی کنید ما رو. سفیر انگلیس جواب میده که ما با این کسانی از شما که اینجا باقی موندن همراهی میکنیم و هواشونو داریم. بهبهانی همونجا به بازاریایی که بودن میگه که بعد از من که رفتم این دولتی ها اگه خواستن اذیتتون کنن، شما برید پیش سفیر بریتانیا، اونجا متحسن بشین. اینا به من قول همکاری دادن. این میشه که 2 روز بعد از این که اینا حرکت میکنن به سمت قم، تجار که اعتصاب میکنن، مغازه ها تعطیل میشه، میرن سفارت انگلیس بست میشینن. این دفعه در تاریخ بیداری ایرانیان مینویسه ناظم الاسلام که 14,000 نفر جمع شدن تو حیات سفارت. عکساشو میبینین دیگه. از روزای بعدش دیگه اونجا شبیه مدرسه شده بود، یک مدرسه باز علوم سیاسی، بحث و گفتگو و آموزش و حالا کنارش البته دیگه هم هست، غذا هم باید بدن دیگه. هزینه های غذا هم آقای امین الضرب داره میده. اینا همه داستان داره که از تجار سرشناس تهران. در روزهای بعد گروه های دیگه هم به اینا اضافه میشن، متحسن سفارتخونه میشن، هر کی واسه خودش یه چادری میزنه. شاگردای دارالفنون این طرف چادر میزنن، مدرسه نظامی اون طرف میزنن، پستخونه یا این طرف، تلگراف خونه اون طرف، صنف شال فروشا اینجا، نخریسان اونجا، پارچه فروشان اونجا. یه وضعیتی میشه. از اون طرف هم حالا خبر مهاجرت این مجتهدین تهران به گوش مجتهدین شهرهای دیگه رسیده، اونا هم دارن تلگراف میدن برای دلجویی. یه سری دارن راه میافتن اضافه بشن به اینها. و دربار چیکار میکنه؟ دربار اول میگه اینا تروریستن، اینا جیره‌خوار انگلیسن اینا. بعد کم کم دیدن نه، داره ادامه دار میشه، کوتاه میاد، اعلامیه صادر میشه که مجلس شورای ملی تشکیل بشه. پس 2 دور تحسن داشتیم، یکی اینجا یکی اینجا. بین اینا تفاوت‌هایی هست، یکیشون این که خواسته ها دقیق تر شد، روشن تر شد، اون عدالتخانه تبدیل شد به مجلس ملی، گروه بیشتری از مردم درگیر ماجرا شدن، خواسته صنفی تجار و علما دیگه نبود. و البته همین تغییر ایده عدالتخانه به مجلس ملی هم
امانت باز دوباره میگه ریشه هاش در رشته های باب هست، از ایده های آخر و زمانی برای ایجاد بیت العدل و اینها میاد. داستان های دیگه هم بود که حالا این سالی که اینا هستن 6 سال قبل از 1000مین سال غیبت کبراست. اینا خیلی ایده های اینطوری هم توش بود. ناظم الاسلام میگه که بعد از اینکه امضا شد، یه چیز جالبیه، این یه جلسه‌ای بود، وزیر دربار اونجا گفت که چرا مجلس شورای ملی گذاشتید، مجلس شورای اسلامی نذاشتید؟ مجلس شورای اسلامی خوب بود دیگه. یه آقای به نام میرزا محمد صادق که از طرف مردم میرفته مذاکره میکرده، میگه که اینو مردم خواستن، ما اگر که اسلامی میذاشتیم فردا شما هر کسی رو که مخالفتون بود میگفتید که این صلاحیتش رده به خاطر اینکه اسلامی نیست، اینجا مجلس اسلامیه، باید آدمایی که میان اسلامی باشن. به این بهانه راه نمیدارید. لفظ ملی این ایراد رو برمی‌داره ازش. ما اگه این کارو نمی‌کردیم، لفظ ملی نمی‌ذاشتیم، مردم از سفارت نمی‌رفتن، مردم اینو می‌خواستن. اینم میشه که تو فرمانی که مظفرالدین شاه میده می‌نویسه که مصمم شدیم که مجلس شورای ملی از منتخبی از شاهزادگان و علما و قاجاریه و اعیان و اشراف و ملاکین و تجار و اصناف تشکیل بشه. این مجلس نگهبان عدل ماست، لازمه که افتتاح بشه، که امور مملکت اصلاح بشه و قوانین شرع مقدس هم اجرا بشه. کی امضا میشه؟ 14 مرداد 1285، 6 آگوست 1906. تازه اومدیم تو قرن 20. یه ماه هم طول میکشه که بعد از اینکه فرمان صادر شد که اولین مجلس تشکیل بشه در مدرسه نظامیه. حالا البته این پایان داستان مشروطه نیست دیگه، پایان کار ما با مشروطه هم نیست. ما پلیلیست تاریخ ایران رو ببینین، کم کم داره تکمیل میشه. تو این ویدیو یه مروری کردیم روی چند تا از اتفاقای مهم در قرن 19، اواخر قرن 19 اوایل قرن 20، که از جنبش تنباکو شروع شد زمان ناصرالدین شاه و با امضای فرمان مشروطه تمام شد زمان مظفرالدین شاه. طبق معمول خیلی چیزا رو نگفتیم، عروشون پریدیم. میخواستیم یه تصویری از این اتفاقات داشته باشیم و حالا بعد به مرور تصویرمون رو کاملتر هم میکنیم. امیدوارم که بکنیم. خیلی ممنون که دیدید. من علی بندری هستم. این ویدیو در یوتیوب بی پلاس منتشر میشه. اگر جالب بود براتون حتما برای دیگران هم بفرستید. مرسی.